سلام، من سیاوشم و اینجا هم کانال سیرتاپیات. امروز اومدیم به شهر زیبای اصفهان و قراره از خانه مشیرالملک انصاری دیدن کنیم. همراه ما باشید تا این خونه رو با هم ببینیم. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خوشحال میشم که این پایین لایک بکنید و با سابسکرایب و کامنتتون از ما حمایت بکنید. همراه ما باشید. ما الان تو قسمت شاهنشین خانه مشیرالملک انصاری هستیم. جالبه بدونید که تاریخی ترین و بزرگترین ارسیا رو تو بین بناهای و خانه های تاریخی ایران این خونه و این قسمت شاهنشینش داره. همونجوری که مشاهده میکنید من ندیده بودم واقعا به این بزرگی و بد نیست بدونید که ارسی به پنجره ها و قسمت هایی که اینجوری و به صورت کشویی باز و بسته میشه میگن ارسی.
یه قسمتی از خونه تاریخی رو کافه کردن، کافه رستورانتور. بعد یه منو خیلی باحالی داره، من بیام جلو بهتون نشون بدم. یه مقدار ریز نوشته شده، بعد یک ذره بی مانند کنارش قرار داده که شما بتونید منو رو بخونی و سفارش بدی. خب متاسفانه امروز جمعه ما اومدیم تعطیل بود، ولی نوع منوش هم خیلی جالبه، فرنگی و شرقی و نوشدارو و دسته‌بندی خیلی جذاب و جالبی بود.